سلام و درود خدمت شما بزرگواران. امروز به خاطر اینی که تعداد پیام ها تا الان خیلی زیاد بوده و عده‌ای از بچه ها هنوز نه در بحث تلگرامشون مشخص شده و نه در واتساپ، خواستم که حجم فایلمون پایین تر باشه و راحت بتونید درس امروز رو بگیرید. شاید نیازی نباشه قیافه منو ببینید، قیافه منو زیاد دیدید، ولی من تمام هدفم اینه که توی این جلسه مهمترین مباحثی که به ذهنم میرسه رو به شما بگم. پس با دقت وایسی که دارم به شما میدم و گوش کنید خواهشاً و لطفاً. رسما امروز دوره من شروع شده. همین الان توی مدل ثبت نامی شماها افراد دارن مشخص میکنن بچه‌ها که کیا در زندگیشون موفق خواهند بود و چه کسانی قراره هیچ جا نرسن و اصلا آفریده شدن برای اینی که برای دیگران کار بکنن و مورد استثمار قرار بگیرن. نگاه کنید، ما یه نظمی داریم در طبیعت، در دنیا که این نظم غیر قابل تغییره. یعنی اگر 1000 نفرم مثل من جمع بشن که بخوان یک عده‌ای رو نجات بدن و بهشون یاد بدن که با مغز خودشون پول در بیارن، بدون پول در بیارن. مثلا یکی از خانم هایی که توی کامنت گذاشته بود، البته من دیگه به اندازه موهای سرم دانشجو داشتم و میدونم که دارم چی میگم، ایشون میگفتن که این شغل به درد پولدارها میخوره. من گفتم اگر بدون پول من بهت یاد بدم ثروتمند بشی، حالا چقدر ارزش داره؟ اگر این مغز شروع کنه به کار کردن، حالا چقدر ارزش داره؟ عده زیادی وقتی که صحبت‌های میلیاردی و میلیونی و هر چیزی شد خیلی جالب بود. بدو اومدن درخواست همکاری به من دادن که بیا و با همدیگه همکاری بکنیم. بعد یه سوال براشون طرح کردم. سوال این بود: بدون 1 تومان پول تا ماه دیگه 10 تومن پول بساز. این سوالی بود که آقای ترامپ ایجاد کرد و اومد یه مسابقه ای رو گذاشت و این کار رو چیکار کردن بچه‌ها؟ انجام دادن. جالبه 3 نفر آخری که این کار رو انجام دادن و توی بحث فروششون و تو بحث حالا مغزیشون، ایدهشون اومد برنده شدن. بعد آقای ترامپ گفت من شما رو استخدام میکنم. اونا گفتن که ما استخدامت نمیشیم و خودمون شروع میکنیم به کار کردن. نگاه کنید، یک عده‌ای آفریده شدن. حرفای من خیلی تلخه، حرفام امروز قراره خیلی تلخ باشه، چون اصلا هیچ نیازی نه من به شما دارم نه شما به من، و این بزرگترین نعمتیه که خدا میتونه به یک نفر بده. یعنی اصلا هیچ نیازی به تک تک شماها من ندارم. خیلی راحت میتونید آنفالو بکنید، خیلی راحت میتونید لفت بدید، خیلی راحت میتونید برید. اما در عین حال عاشق تک تکتونم هستم. یه تناقض بزرگ، یک تناقض آشکار. چجوری میشه یه آدمی بگه من اصلا هیچ نیازی ندارم که بخوام الان مثل هزاران استاد دیگه که حرفایی که امروز قرار من به شما بگم به هیچ وجه در کلاساشون نمیشنوید، قراره به شما بگه. پس نیازی به پول شما نداره، نیازی به این نداره که شما تو دورش شرکت بکنید اصلا، چون عمرش واسش خیلی ارزش داره. لااقل به درجه‌ای رسیده که ثانیه‌های عمرش بتونه پول در بیاره. پس هیچ نیازی نداره. اما از اون طرف عاشق شما هست، به خاطر اینکه یه چیزی رو فهمیده که باید به شما بگه و تکلیف داستان مشخص بشه. پس شاید به قدرت دارم میگم بچه‌ها، به قدرت دارم میگم که جلسه‌ای که امروز من میخوام با شما صحبت بکنم از تمام جلسات من مهمتره و میخوام امروز بهتون بگم چی میخوام بگم. بذارید قیافه نحس منو نبینید و فقط یک دونه هندزفری بذارید توی گوشتون و به حرفای من دقیق گوش کنید، چون موقعی که من همایش میذاشتم و موقعی که صحبت میکردم چیزی بجز زجر، بجز عذاب نصیب من نمیشد. افرادی که اونجا میومدن فقط از هر چه که من میگفتم فقط جایی رو میشنیدن که دوست داشتن. مثلا من میگفتم که یه سهمی در بازار بورس ایران هست، نه با این قدرت، که اگر شما
4 سال پیش پراید تو فروخته بودی به قیمت 10 میلیون تومان، به قیمت 10 میلیون تومان فروخته بودی و تو این سهم سرمایه گذاری کرده بودی در همین بازار افتضاح و اقتصاد افتضاح ایران. و سلام، اگر شما همچین کاری کرده بودی الان به من بگو اون 10 میلیون چقدر میشد؟ شروع میکردن بچه‌ها به حرف زدن، مخصوصا مردا. آقا ما میکردیمش 20 میلیون. خوبه. ما میکنیمش 100 میلیون. دمت گرم. یه نفر داشتیم گفت 500 میلیون. گفتم 500 میلیون چجوری؟ بعد فهمیدم قاچاقچی نفته. اینایی که دارم بهتون میگم خاطره است، یعنی لحظه به لحظه واسه من اتفاق افتاده. گفت من میکنم 500 میلیون. گفتم چجوری میکنیم 500 میلیون؟ بعد فهمیدیم که بابا این نفت قاچاق میکنه. خودش گفت من نفت از فلانجا میارم میبرم افغانستان، این کارو میکنم 500 میلیون میشه. گفتم پس نگاه کن کار درست نیست، ما یه کار درست میخوایم. بیا بریم ساندویچ فروشی بزنیم، بیا با 10 میلیون بریم یه ماشین بخریم، استهلاک ماشین تو حساب کن، بیا بریم هر کاری تو میگی بکنیم. این تکون نمیخوره. و نکته بعدی اینه که شما باید 8 ساعت در روز حداقل کار بکنی. من به شما گفتم بدون کار شغلی به من معرفی کن که 10 میلیون بهت میدم. 4 سال بعد یه عددی میخوام بهت بگم که شاید تو ذهنت نگنجه. 1 میلیارد و 100 میلیون تومان. مثلا اون پراید قسطی که در دانشگاه به من دادن که ماهی 140 میلیون تومان، بنده 140 هزار تومان من قسط میدادم، 2 میلیون خورده ای دادم. پراید اون زمان بود 7 میلیون و 660 دقیقاً. من 2 میلیون تومان دادم، مابقیشو قسطی ماهی 140 تومان از حساب من چیکار میکردن؟ از حقوق من کم میکردن تو دانشگاه. اگر من اونو به جای اینی که جوگیر میشدم اون پرایدو میخریدم، توی این سهم سرمایه گذاری میکردم، یه مازراتی سوار میشدم. پس نگاه کنید، اگر من بخوام شما رو وسوسه بکنم تا دلت بخواد در بورس زغالی ایران، در بورس طلای ایران، در بورس جهانی، همین چند دقیقه‌ای که من الان دارم با شما صحبت میکنم، یکم بریم جلوتر به تک تکتون نشون میدم، عملی نشون میدم، حرف مفت نمیزنم، عملی نشون میدم. عرض کردم توی ویدیو قبلی توی لایف، من از استادی که میاد انگیزش میده ولی یاد نمیده، بلد نیست خودش عمل بکنه، من بدم میاد. اونا استاد لب دهنن. من بهت نشون میدم که در همین چند دقیقه‌ای که شاید 10 دقیقه 20 دقیقه که قرار من مهمترین اصول شروع دوره رو به شما بگم، یه چیزی با چقدر، بذار اینجوری بگم، با چقدر، مثلا بگید آقا با 10,000 تومان خوبه؟ با 10,000 تومان بیایم بگیم اینجوری. میخوام، آخه شما هنوز خیلی از قلقای صحبت کردن رو نمیدونید. من الان به لطف خدا انقدر تو این بازار استخوانم خورد شده که اگر شما یک نفری بیاد بگه من کار کردم، میگم خب حرف بزنه، یعنی کلمه اول تا کلمه دوم دقیقا میفهمم چند سال کار کرده، چقدر بارشه، کجای داستانه، داره بلوف میزنه یا بلوف نمیزنه. من به بچه‌هام سر کلاس میگفتم شما پشت دستگاه بشین، موقعی که موسو داری میگیری، اینا قلوف نیستا، موقعی که موسو داری میگیری من میفهمم که به درد بورس میخوری یا نمیخوری. و تستم هم همین بود. 2 جلسه درس میدادم، میگفتم برو پشت سیستم بشین. تا میخواست سهمو بیاره، تا میخواست تحلیل بکنه، میگفتم، یعنی قشنگ مینوشتم تو دفترم این به درد کار من نمیخوره. تمام. بحث سر اینه، در ازای اون 10,000 تومانی که الان من دارم با شما صحبت میکنم، به راحتی میتونم 100% رو همین در عرض همین 20 دقیقه سود بگیرم. 100%. شما چجوری یه سرمایه بدید در عرض 20 دقیقه من 2 برابرش کنم، 3 برابرش کنم، 4 برابرش کنم به راحتی با یک دگمه فقط. و میتونم در لحظه اون 10 میلیون رو از دست، ببخشید 10,000 تومان رو از دست بدم. این تیکش رو شما الان نمیشنوید. واو عجب شغلی داره با ما صحبت میکنه. پس چرا با ما صحبت میکنه؟ چرا داره آموزش میده؟ چرا داره وقتشو میذاره؟ چون شما خیلی چیزا رو نمیدونید. درسته؟ بعد طرف جلوی شما قیافه میگیره، من به خاطر رضای خدا، من به خاطر که عاشق کشورم هستم، من به خاطر، نه، پشت تمام
پشت تمام کارهای خیر، پشت تمام کارهای خیر بچه ها، نه کارهای شر، کارهای خیر، یک عقده، یک کمبود و یک جبران و یک مهرطلبی وجود داره. اصلا شک نکن. یعنی اینایی که میرن به خیریه ها کمک میکنن، اینایی که یک کمبود، یک عقده، یک نیاز به جبران. یعنی من همیشه گفتم وقتی تو به مردمت کمک میکنی، از مردم توقع نداشته باشه از تو تشکر بکنن. تو داری نیاز و کمبودهای خودتو داری جبران میکنی، البته به طرز صحیح. وقتی میری دست میکشی روی سر یک بچه معلول، فکر نکن خیلی آدم بزرگی هستی و الان داری واو چه کاری داری انجام میدی. نه، تو فقط داری میخوای به خودت حس بزرگی بدی، بگی من آدم خوبیم، از خودم راضیم. پس هممون اگر کاری میکنیم دنبال کمبودهای خودمونیم. من بهتون توی جلسات آینده قطعی و رسمی میگم چرا دارم این کارو میکنم. بهتون میگم من یک عمری دارم، گفتم ما ترحمیا کلا تا 50 بیشتر کار نمی کنیم. یعنی از 50 به بعد سیستم بدنی ما اینجوریه که میپکه، شاید ژنمون خوب نیست. اما 10 سال دیگه من زنده‌ام، 10 سال دیگه من رشد میکنم، 10 سال دیگه من قدرت دارم. شاید قیافم خوب مونده باشه، جوان مونده باشم، ولی از درون خستم، چون کلی کار کردم تو این چند سال. اگر دوست داشتید منو کامل بشناسید، برید فایل های قسمت چیزو ببینید، فایل های قسمت آپاراتو ببینید، جایی که خودمو معرفی میکنم در 3-4 فایل. برید اونجا ببینید. من فکر میکنم زجری که من کشیدم خیلی ها براشون تعریف میکنم، میگن داره خالی میبنده. مثل اینی که دیشب توی لایوم داشتم کنترل میکردم، پیام رو میگه گفتم هیچ کس به من کمک نکرد، نوشته ساشا صبحانی هم پدرش بهش کمک نکرد. پدر من نداشت که کمک کنه، یه کارمند ساده بود، چرا باید کمک کنه؟ زحمت کشیده بود اومده بود بالا و الان باید پسرش خودش وای میستاد. حالا میخواد یک دونه باشه، میخواد نباشه. پس یه چیزی رو توی این فایل قشنگ درک بکنید. چرا؟ این چرا گفتن زیباست. موقعی که من حسابمو گذاشتم توی توی اینستا و $4,000 واقعی من در آوردم. یعنی شما حساب کن با 10,000 تومان هم دلار رو بگیر. البته اون حدود 1 هفته من درگیرش بودم، 1 هفته، و اینقدر ذوق زدم که من اون حساب رو گذاشتم بدون حتی هشتگ. یعنی اون یه پست اینستاگرامی نبود، اون فقط یک ذوق بود که خدا رو شکر شد، کارم درست بود. اما اون ضربه‌ای که شما دارین میبینی و زیرش پر کردید از اینی که البته خیلیاتون واقعا واکنشاتون خیلی جالب بود برام. یعنی فهمیدم که واقعا آدمای ارزشمندی کنارمن. واکنشاتون خیلی جالب بود. همه رو تک به تک من پیام‌ها رو میخونم. فقط وقت نمی‌کنم، میگم ادمین ازتون تشکر کنه. شما سودو میبینی. طرف اومده میگه رقم کلاسش 18 میلیون تومان. 18 چیه؟ من از خارج از کشور 50 میگیرم. 18 چیه؟ دارم کار بهت یاد میدم، هر کجای دنیا بری بتونی پول در بیاری. چه ربطی داره؟ شما وقتی که میخوای بری باشگاه، یک مربی خصوصی با یک گروه عمومی، یه دونه چیز زدن بچه‌ها خیلی جالبه. یک دونه توی باشگاه بدنسازی، چه خانوما چه آقایون اگر برید خیلی جالبه، روی ستون یه دونه برگه زدن، روی اون برگه نوشتن برنامه روز اول، برنامه روز دوم، برنامه روز سوم. بعد میری میگه که خب اینا چی هست؟ میگه که برو دمبل بردار اینجوری بزن، هالتر بردار اینجوری بزن، دیگه شروع کن دیگه. ما هم یه مدت همینجوری رفتیم باشگاه. یه بار رفتیم باشگاه، یکی از شاگردان مربی بدنسازی بود. منم شاگردان همه رو دوست دارم، مثلا خیلی خیلی دوستشون دارم، مثلا یه چیز عجیب. بعد گفتش که استاد، گفتم استاد دیگه الان تویی. بعد گفتش که برو پشت لخ شو. گفتم چی؟ گفت برو پشت لخ شو. گفتم کامل؟ گفت بله کامل. گفتم شوخی نکن جلوی همه مرد. گفت نه قشنگ برو لخ شو.
بعد رفتیم پشت دیدیم همه اومدن عکس بگیرن. گفتم آقا لخ کشیدین دیگه عکس نگیر. گفت نه عکس لازمه. گفتم یعنی چی که لازمه؟ گفت آقا لازمه. حالا یا درستمون کرد نه خیلی پسر گلی بود کاری ندارم. گفت عکس لازمه، ازت میگیرم میدم به خودت یا با گوشی خودت میگیرم. بعد اومد گفت تو به خاطر اینکه پشت میز میشینی خیلی قوز میکنی، عضلات پشتت ضعیفه. خب پس ما 1 ماه تا مثلا 3 ماه فقط پشت کار میکنیم، سینه کار نمیکنیم، چون اگه سینه کار کنی دوباره قوزتو بیشتر میکنه، شونهاتو جمع‌تر میکنه. خب مشکل اصلی توی عضله تراپرته. حالا بریم روی دلتوئید، حالا بریم روی فلان. نگاه کن داره کارشناسی میکنه. خب این کارشناس برای اینی که بدونه داره چی درست میکنه بهش میگن زیبایی اندام. حالا کار ما زیبایی فکره، یعنی طرفو باید بشناسی، بدونی تو مغز این چی میگذره، چه استعدادی داره، در کدوم زمینه میتونه بارور بشه. یعنی قرار نیست توی این دوره همتون بورس باز بشید، قرار نیست توی این دوره همتون پولدار بشید، قرار نیست از فردا یک لپتاپ بذارید جلوتون و همه بشینید تو خونتون و دلارای آمریکا هم مفته. آقای ترامپ هم گفته که مراقب ایرانیا باشید که یه دوره‌ای داره برگزار میشه که اینا همه دلار در بیارن تو خونهشون بشینن، 4-5 هزار دلار فقط پاهاشون بندازن رو پاهاشون، کارم نکنن. توی برج سلمان یک دوست بزرگواری داشتم میومد سکوت میکرد، یه گوشه‌ای میشست. بعدم فهمیدم چقدر این آدم بزرگ، آدمای بزرگ خیلی به طور من خوردن و شاید یکی از بزرگترین موهبت‌های این دوره آشنایی با آدمای بزرگ بود. خیلی بزرگ، خیلی بزرگ که چقدر این آدما چیز به من یاد دادن. یک کتابی رو توی جلسه دوم سومش برای من کادو گرفت و آورد. گفتم باور میکنی من وقت نمیکنم این کتابو بخونم؟ گفت لطفاً این کتابو بشین بخون. کتابو وقت نمیکردم، بین کلاسام 2 صفحه‌شو خوندم، منو گرفت، شدیداً منو گرفت. یادمه یه شب تا صبح تو شرکت موندم، رو مبل خوابیدم، اونو خوندم، گذاشتمش کنار. همسرم زنگ زد چرا نمیای؟ گفتم من میام، حالا دیرتر گفتم دیگه نمیام. در مجتمع کلا بستن. اون یک شبه تموم شد. اون کتاب اثر مرکب، اثر دارن هاردی بود. اومد گفت چقدر ابله در دنیا وجود دارد و چقدر اینها باید و محکومن به اینی که باج بدن برای باهوشا. چقدر ابله وجود دارد. میدونید که ما در بورس 3 تا حیوان داریم؟ 3 حیوان داریم. پس از این بعد اگه بهتون اسم حیوانتون رو گفتم ناراحت نشید، نگید استاد بددهنه. ما یک گاو داریم، یک خرس داریم. اون گاو و خرس اگر امروز سرچ بکنید بولیش مارکت، بیریش مارکت، بازار گاوی، بازار خرسی. 2 تا مجسمه نمادین خیلی بزرگ جلوی بورس نیویورک هم گذاشتن که من به بچه‌هام که چند تا تو نیویورک بودن عکساشون هست، دوست داشتید براتون میفرستم. گفتم میرید کنار اون گاو، میرید کنار اون 2 تونه، گاوش 2 تونه، کنار اون گاو برنزی و برای من عکس میگیرید و برام میفرستید. عکس گرفته بودم فرستاده بودم و من لذت میبردم. اون گاو و خرس نشانه 2 شخصیت در بورس که همیشه وجود داره، ولی یک شخصیت وجود داره که 90% جامعه ما اون شخصیت رو داره و من فهمیدم که 90% اون در جامعه من ایران یا در دنیا این شخصیت وجود داره. بچه‌ها من اگه بخوام با زبونم مخ شما رو بزنم میتونم، به خدا قسم کاری میتونم بکنم. 18 میلیون نه 40 میلیون بریزی به حساب من و 1 سال بدوی دنبال من و به من بگی استاد عاشقتم و بعد گولت بزنم و نفهمی. من خدا این قدرت رو به من داده. جالبه طرف میگه نه. بعد از اینکه یه حرف گفتم حاضری گول بخوری؟ میگه آره اگه تونستی گول بزن. فکر کردی کی هستی؟ گفتم من جوری گولت میزنم که اصلا نفهمی، ولی نمیخوام گولت بزنم. چون مردم ما من فهمیدم
به راحتی گول میخورن، به راحتی وسوسه میشن، به خاطر اینکه اکثرا شخصیتی داریم در وجود تک تک ما به نام خوک. ما شخصیت خوکی داریم: تنبل، پول دوست. نگاه کنید، 2 تا واژه متناقض: تنبل، پول دوست. این 2 تا رو بگیر، از مردم پول بکش بیرون. چجوری؟ خیلی راحت. یک همایش بذار. مگه الان استادای بورس ما دارن چیکار میکنن؟ گفتم چیزی را به شما میگویم که در هیچ کلاسی نخواهید شنید. چیزی را به شما میگویم که از هیچ استادی نخواهید شنید. چیزی را به شما هر سالی داری از من بپرس، من زندگیم روه راستشو بهت میگم. چیزی رو به شما میگم که هیچ احمقی برای کسب و کارش نمیگه. اما یه چیزی رو فهمیدم از روزی که بنده صداقت داشتم، که الان چند سال این سیستممه. چرا؟ روز اول منم مثل استادای درپید میومدم همایش میذاشتم، اسمشونو واقعا باید بذار استادهای درپیت دونپایه بدبخت کارمند مدرس معلم و سلام، بیشتر از این نیستن، که مردم رو دارن گول میزنن، وارد بورس میکنن، وارد طلا میکنن، وارد ارز میکنن، خودشون هیچ غلطی نکردن و فقط حرف میزنن که از دیگران پول بگیرن. تا دلت بخواد هست، فقط من نمیتونم اسماشون از اون بالا سورت کنم تا بیام پایین، تا چشاتون 4 تا بشه. استادایی که خودشون اصلا سود نگرفتن، اصلا کار نکردن، اصلا تو بازار نمیفهمن، استادایی که به من ضربه زدن، استادایی که پول منو بدبخت کردن ولی الان استادن. و باید آدم سکوت کنه، نباید. من کلی دارم میگم حواساتون رو جمع کنید. از توی این کلاس بعضیاتون تریدر بار میایید، معامله‌گر، به سودهای خوبی میرسید، تشکر میکنید، زندگیتون عوض میشه. شک نکنید، زندگیتون عوض میشه. شک نکنید، فاز فکریتون عوض میشه. اگر استعدادتون کشف بشه، یه دفعه خودتون رو پیدا میکنید. تمام عمر و جونتون رو مثل من میذارید، با عشق میذارید. امروز صبح یکی به من پیام داده که استاد، ما زندگی استاد را که میبینیم دوچار تشویش میشویم که عجب زندگی نکبتی دارد که غذا نمیخورد و فلان نمیخورد. خب آقای محترم، بنده عاشق کارمم، وگرنه روانی نیستم که دندونامو مسواک نکنم. عاشقشم، تو میفهمی؟ همچین نعمتی رو خدا به کسی نداده همچین نعمتی رو که با عشق روزی 3 ساعت بخوابی بلند شی، وقت نکنی بری حموم. همیشه انیشتین رو میدیدم افتخار میکردم، میگفتم دمش گرم، این چه آدمیه، جوراب نمیپوشید، موهاش همیشه اینجوری بود و یه آدم خاص بود. من دوست ندارم مثل عوام مردم باشم، اصلا دوست ندارم مثل عوام مردم باشم. یه آدم اینجوریه، راهشو خودش انتخاب میکنه، لذت میبره. عده دوم که اکثریت شما هستید و خیلی خوشحال میشم که از گروه خارج بشید و برید دنبال کارمندی خودتون، دنبال زندگی روزمره خودتون. چرا؟ ما یک چیزی در روانشناسی داریم که سگ خفته را بیدار نکن. یعنی اگه طرف بیماره، بهش نگو بیماره. یک عده بالاخره آفریده شدن واسه کارفرما کار کنن دیگه. اگه اونا نباشن که ما نمیتونیم که نون بخوریم. یک عده آفریده شدن برای بیگاری. بذار بیگاریشونو بکنن، دوست دارن، خوشحالن. به تو چه ربطی داره که میای حرف مفت میزنی؟ خب اینا معمولا جبهه میگیرن، فوش میدن، پشت سر میگن بره گم شه، قیافشو جمع کنه، بابا هیچ حالیش نیست، اومده اینجا ور میکنه فلان. راست میگه، بذار بره، چون این آدم اصلا تو مغزش نمیره. در این حد این حرف سنگینه که من بیام الان به شما بگم خدا وجود نداره، ما همه قراره بعد از مردن با خاک یکسان بشیم، کود بشیم، بریم تو گیاه. در این حد. یعنی وقتی به طرف نظام فکری و ارزشیشو به هم میریزی، چرا من میام دیسکو رفتنمو توی پیجم میذارم؟ به خاطر که اون ایرانی که تا الان ندیده بفهمه که توی این دیسکو خبری نیست، نگران نباش، نظام فکریش به هم بریزه. بعد طرف برای من فرستاده که من همه جا به تو خواهم گفت که تو بزرگترین استاد بورس سرزمینم هستی، بجز کامنت هایی که از ما قلب خواستی. مگه قلب خواستم؟
یعنی خانومی که الان به من قلب بده مشکل اخلاقی داره، یا منی که از اون خواستم یا اون مرد مشکل اخلاقی داره؟ آقا فرهنگتو عوض کن عصر حجری بدبخت، فرهنگتو عوض کن بیچاره. حالا دارم بهت میگم نظام فکری تو عوض کن. یا محکومی به کار کردن یا محکومی که تغییر فکر بدی. مجبوری بری توی ارگانی کار کنی، 1 تومن 2 تومن بهت بدن و بعد بنال 1 تومن 2 تومن خجالت آوره که عمر تو 8 ساعت کار 1 تومن 2 تومن بیارزه. یعنی مغزت آنقدر آکبنده چون نمیبینمتون دارم یه حرفا رو میزنم. بذارید بهتون بر بخوره، بذارید دردتون بگیره، بذارید اذیت بشید، بذارید اذیت بشید، بذارید ته دلتون به من فحش بدید. اب نداره. وقتی در مورد عقیده و دین صحبت میکنم به خاطر اینکه خیلی چیزا باید تو ذهن خرافاتی ما درست بشه. اب نداره. فحش داره دیگه. به همچین آدمی باید فحش بدن، حتی دارش بزنن، بگن این کلا باید اعدام بشه، چون فکرش با فکر بقیه فرق میکنه. این نکته رو دقت کنید. تا نظام فکریتون تو این دوره تغییر نکنه از توی بازار بورس هیچ پولی در نمیاد. هیچ پولی در نمیاد. اصلا این شک نکنید. اینو هیچ کس به شما نمیگه. سریع شما رو وارد دوره میکنه، از شما 400 500 200 بنا به ارزش خودش، بنا به ارزش دورش میگیره، بعد شما رو الاف میکنه، شما با اولین تریدتون وارد ضرر میشید، یه دستی پشتتون میکشه میگه هیچ اتفاقی نیفتاده، همه باید ضرر کنه. راست میگه. خیلی راحت شما رو گول میزنن. چجوری؟ همون جوری که ما رو گول میزدن به ما یاد دادن. این واژه رو دقت کنید، احتمالاً شنیدید. در باز است. قبوله؟ در باز است. باز پرنده است. عقاب باز شاهین یه نوع پرنده. باز پرنده است. در باز است. باز پرنده است. پس در پرنده است. رابطه تعدی در ریاضی پی آنگا کیو، کیو آنگا سی، حالا پی آنگا سی. رابطه تعدی در نظام فکری ایجاد میکنن و شما رو خیلی راحت گول میزنن. متوجه شدید؟ بله همه ضرر میکنن، اما به طرف خیلی چیزا رو نگفتی، حواسشو جمع نکردی، اومدی فقط سوداتو نشون دادی. ترامی خدا لعنت کنه و اون پول کثافتی که تو میبری سر سفرت میخوری. خدا لعنتت کنه. فهمیدید چی دارم بهتون میگم؟ خدا لعنت کنه که خوکهای جامعه‌تو و گوسفندهای جامعه‌تو خوب میتونی گول بزنی. خدا لعنتت کنه که خیلی پدر سوخته ای. تو چه کثافتی هستی که الان از صبح تا شب دارم پیام تک تکتون رو جواب میدم و تو پیام تک تکتون اشکام میریزه و 2 تا ادمین گذاشتم که پیام شما رو جواب بده و بهشون میگم برای من نفرستید. زنی 30 ساله هستم با 2 فرزند. خودش شاید گوش بکنه چون اینجا دیگه کلاس غیر حضوریه، اسم نمیارم ولی بشنوید. زنی 30 ساله هستم با 2 فرزند. میخوام خودم و فرزندانم را بکشم. استاد آخرین امیدم تو هستی. مردی هستم کارمند با اقساط بالا، پدرزنم خرج خانه‌ام را میدهد، برایم ننگ است. استاد خدا پدر تو را بیامرزد که به ما میخوایی کاری یاد بدی که پول در بیاری. مردی هستم که چندین بار اقدام به خودکشی کردم و تو آخرین امیدم هستی. آقا من کارمندم، میشه یه وام دارم، میشه چند تا سکه بخرم؟ اینا همون خوک‌های جامعه ما هستن، گوسفندهای جامعه ما هستن که آفریده شدن برای سوء استفاده، آفریده شدن واسه سوء استفاده. چون هنوز دنیا بهشون یاد نداده که هیچ چیزی طبق کتاب اثر مرکب دارن هاردی که پرفروشترین کتاب شد، هیچ چیزی ساده به دست نمیاد. پنیر مفت فقط تو تلموشه. حواست جمع باشه، داری میری نزدیک تلموش، گوشات تیر بکشه. ای بزرگواری که میگی یونیک فاینانس، ما هیچ رباتی در دنیا نداریم که سود بده. غلط اضافی کردن.
به خاطر اینی که آقای ماینر که بزرگترین آدم در بورس و چندین بار رتبه‌های جهانی آورده، داره به ما میگه که هیچ رباتی وجود نداره، خودت باید پشت سیستم بشینی و ترید بکنی و معامله بکنی. یعنی شما نمیتونید 12 سال سابقه ایمن از من بدزدید، یعنی شما نمیتونید 12 سال رنج از من بدزدید. تمام. اگر دانه به دانه علمم رو به پاتون بریزم نمیتونید، چون این شخصیت ساخته شده. مگر الکیه؟ حالا نکته رسید سر خط. بحث رو جمع بکنم. این سری براتون همایش گذاشتم، ولی همایش راست گذاشتم، نه دروغ. گفتم انتخاب با خودته. چشاتو نمیبینم که ازت خجالت بکشم. تو هم کنار بقیه نشستی که احساس بکنی الان عجب استاد بی‌ادبی بود و چه حرفای زشتی به ما زد و تو آسانسور که رفتی پشت سر من صحبت بکنی. من همیشه میگفتم صحبت‌های آسانسوری. امروز میدونی که خودتی و خدای خودتو، هدفون خودت که توی گوشته و داری گوش میکنی، یا خانوادت که عزیزترین نفراتن کنارت. پس غریبه ای نیست دوست من، خجالت نکش. اگر میخوای گوسفند بازی ما باشی، این واژه‌ای که دارم میگم فوش نیستا، اینا جز حیوانات اصلی بورس. اگر میخوای گوسفند داستان باشی، یونیک فایننس هست، کلاس های کارگزاری ها هست، یک سرچ توی اینترنت هست، فایل های منم توی فایل های آموزشیم توی کانالم هست. بسم الله برو. اگه میخوای بند به بند به توضیح بدم که چه اتفاقات مهمی میفته، که سودها هست اما شما نمیتونی بگیری، چه اتفاقی میفته که دلار میره بالا اما جا میمونی، چه اتفاقی میفته. یعنی من تو این دوره قشنگ برات باز بکنم شما کجا باید دلار رو بخری، کجا باید بفروشی، ولی نتونی، بلدی، نمیتونی. شده تا الان بچه‌ها میخواید یک کاری انجام بدید، میدونید درسته ولی افسردگی میگیرید، میگید نمیتونم، لعنتی نمیتونم. متوجه منظورم میشید؟ شده دیگه، میدونی این کار غلطه ولی میری انجامش میدی، میگی توانشو ندارم. اینجا اون شخصیت اون آدم است. برای پولدار شدن اول باید مغزتو درست کنی. یعنی روی یک مغز کثیف مثل این میمونه، یه مغز معیوب مثل این میمونه که یه کاسه کثیفی بدی به من توش گرانترین، زیباترین، با ارزشترین غذای دنیا رو بریزم. میخوری؟ توش سگ پیپی کرده. حالا با کلاس صحبت کنم وگرنه من اینجوری صحبت نمی کنم. توش سگ پیپی کرده، منم با دستمال برداشتم، توش گرونترین غذای دنیا رو میریزم، همش هم میزنم. میخوری؟ نمیخوری. پس اگر من زیباترین علم دنیا رو به تو یاد بدم، خودمو بکشم، وقتم و عمرمو به پاد بریزم، هر چی که هست بگم، کاسه ظرف مغزت کثیف باشه، هیچ اتفاقی عزیز دلم نه با من نه با بهترین استادای دنیا نخواهد افتاد. پنیر مف تو تله موشه. انتخاب با خودته که شخصیت 10% برنده جامعه باشی و خودت پول در بیاری از ذهن خودت، از مغز خودت، یا اینی که خودفروشی. من اسم اینو میذارم خودفروشی. آقای دکتر باقرزاده در دانشگاه تهران به من در چندین سال قبل گفتش که میخواد چه کاره بشی؟ گفتم استاد دانشگاه. گفت ای خودفروش بدبخت. جلوی همه سرشون انداختن پایین. گفتم یعنی چی استاد؟ گفت بدبخت، من تو دانشگاه علامه‌ام، ماهی اون زمان میگفت ماهی 3 تومن 4 تومن من دارم میگیرم، بیا راننده من شو تا ماهی اینقدر بهت بدم. گفتم یعنی چی؟ گفت هنوز خیلی زوده. استاد دانشگاه شدم، مسئول بودجه استان شدم، به همه جا رسیدم، تازه بعد فهمیدم که خودفروشم. دارم عمرم و مغزم و دارم در ازای 1 تومن 2 تومن 10 تومن 15 تومن 20 تومن، حالا رقمت بزرگتره، رقمت بزرگتره، ولی در از خودفروشی. اگر یه استاد دانشگاه رو من میدونید همه مردم اکثرا از من متنفرن، باید متنفر باشن، چون 90% جامعه ما رو خوک‌ها تشکیل میدن و گوسفندها.
باید متفاوت باشی، باید بدشون بیاد از تو. 90% اساتید دانشگاه، 99% همکارام از من بدشون میومد. نفرت داشتن. شما منو نمیشناسید. نفرت داشتن. من عاشقشونم، به والله عاشقشونم، ولی اونا از من متنفر بودن. میدونی چرا متنفر بودن؟ به خاطر اینکه حرف راست رو میگفتم چقدر میگیری؟ میگم ماهی فلان قدر. گفتم اگه امروز دانشگاه تو رو اخراج کنه، بحرانی به وجود بیاد، مشکلی به وجود بیاد، درسایی که خوندی چقدر میارزه؟ میرفت تو خودت گفت یعنی چی؟ گفتم درس چقدر به عمل در میاد؟ اگه بگن پای تخته نرو تدریس نکن، این درس چقدر به کار میاد؟ چقدر پول توش داره؟ بعد بهش بر میخورد. بابا داری نظام ارزشیشو به هم میریزی. این مادر مرده 20 ساله کار کرده، درس خونده، استاد شده، داره فلان حقوق میگیره، گردنش راست، بهترین کچلوار رو میپوشه، میاد جلوی 4 تا بچه دانشجو کلاس میذاره. خب من به بچه‌ها میگفتم بچه‌ها حقوق من اینقدر نیست که شما کلاستون با هم دیگه بریم شیشلیک بخوریم. دارید چیکار میکنید بچه‌ها؟ حواستون جمع باشه. معلومه که همون استاد زیرا به من میزنه، معلومه که از قیافه نحس من بدش میاد. پس منو بشناسید، چون خودتون رو به خودتون میخوام معرفی بکنم. اگه از من و امروز از حرفای من بدتون اومد، یه چیز جالب میخوام بهتون بگم. شما شدیداً از خودتون بدتون میاد. شدیداً از خودتون بدتون میاد. اینو یادتون باشه. اگر گوش دادی و جالب بود برات، بدون شخصیت بزرگی داری و خودت از خودت راضی و قرار رشد بکنی. متوجه عرض بنده شدید؟ بحث اول در بازار روانشناسیه. بحث اول در بازار روانشناسیه. از جلسه بعد تکنیک ها رو با شما شروع میکنم. همه بچه ها عاشق اینن که من سریعا تکنیک شروع کنم، سریع بگم اینجا بخر، اونجا بفروش، اینجوری کن. دیدی این تکنیک من چقدر جواب داد؟ من یه بچه 5 ساله بده به من. نگاه کن، من حرف میزنم، حرف مفت نمیزنم. توی همایش استاد بوده، دکتر بوده، مهندس بوده، بی سواد بوده. تا الان کسی نتونسته منو بپیچونه. حیف که تا الان جلوی هم دیگه نیستیم و نمیتونیم رو در رو بشیم. بنده به اندازه موهای سرم همایش داشتم. شما بگو 30,000 نفر، 40,000 نفر، وقتی دانشجو 5,000 تا تخصصی، حساب کن ببین چقدر آدم سر کلاس من تو همایشام نشسته. هیچ کدوم نتونستم با من کلکل کنن، چون رو کارم سوارم، میدونم دارم چی میگم. اکثر دانشجوهای من وقتی تکنیک بهشون اینو میخواستم بگم، یه بچه 5 ساله به من بده، پس بلوف نمیزنم. یه بچه 5 ساله به من بده تا پول در بیاره، 5 سالش باشه. ولی به بابای 40 ساله، 50 ساله، 30 ساله نمیشه چیزی یاد داد، چون مثل چوب خشک میمونه. از این ور که میخوای خمش کنی تق میشکنه، از اون ور میخوای خمش کنی تق میشکنه. بچه نرمه، بچه هنوز شکل نگرفته. به خاطر همین قسم خوردم که دختر من تو 6 سالگی باید حقوق 2 تا کارمند رو در بیاره. قسم خوردم برای خودم، اگه پیش من بزرگ بشه باید حقوق 2 تا کارمند رو در بیاره. دلیل اینه که دختر من مثل خیلی از دختران کشورم مجبور نشه که با یک مرد ازدواج بکنه فقط به واسطه خرجش. باید عاشق بشه، باید عشق کنه، باید اون پسر رو بخره به خاطر عشقش. باید پسرها بمیرن واسه خانوما و خانوما ناز بیارن بگن نه، و مطمئنن اون پسر حقیر شوهر دختر بنده نخواهد شد. پس این جلساتون به نظر من مهمترین جلساتونه. اگر به دلتون نمیچسبه، من جلسه بعد تکنیکا هم یاد بدم، هیچی نخواهید شد. اگر این جلسه با این جلسه مشکل دارید، محبت بکنید از گروه من برید. من 10 سال دیگه زنده ام. توی این 10 سال میخوام 10 نفر رو پرورش بدم، اون 10 نفر 10 نفر دیگر رو پرورش بدن، اون 100 نفر 100 نفر دیگر رو پرورش بدن. و وقتی مردم، بعد از 100 سال این نظام لعنتی فکری استثماری کارمندی بیعقلی برای دیگران کار کردن از این کشور حذف بشه. انگار هر کدوم از شما واسه من یک کتابید که قراره بنویسمتون و اون ورق کاغذ و اون آدم رو من انتخاب میکنم، نه شما.
شما من انتخاب نمی کنید، من شما رو انتخاب میکنم. چون به درجه رسیدم که اگر گدایی بکنم اینجا تو این کشور توالتاشونو بشورم، برای کسی کار نمیکنم. در آلمان، در دانمارک بزرگترین بروکرها به من پیشنهاد دادن، گفتن فقط شما بیا اینجا بشین، اینقدر یورو بگیر، اینقدر دلار بگیر. گفتم نگاه کن، نمیتونم. من از کارمندی اومدم بیرون، اتاق من، میز من خودم خریده بودم، فلان قدر قیمت داشت. نمیتونم لعنتی اینجا نمیتونم کار کنم، دارم خفه میشم. الان فکر میکنم تو تکه‌ای از بهشتم، توی خونه خودمم، با مغز خودمم، آدمای خودمو دارم، دوستای خودمو دارم، طرفدارای خودمو دارم، عشقا من دارم زندگی میکنم. زیباترین لحظات زندگیم در عرض 40 سال، به والله قسم، بگو شب عروسی، بگو شب نمیدونم بعد از اینکه خدمت تموم شد، بگو شب اولی که دانشگاه قبول شدی، بگو روزی که استخدام شدی، همه رو بریز دور. از این زیباتر لحظاتی در زندگی من نبوده و نخواهد بود. بزرگترین زیبایی که میتونه برای شما اتفاق بیفته استقلال مالیه. یعنی اینی که به جایی برسی که به دیگران راحت کمک بکنی، دروغ نگی، خودت باشی و از خودت نترسی. این خیلی لذت بخش. از خودت نترسی. خیلی میان تو پیوی به من میگن که نگو، چرا هر چیزی رو میگی؟ میدونی پشت سر چی میگن؟ گفتم بگم، من زندگیم روه چیزی ندارم که خجالت بکشم. من همینم، ترحمی همینه. تو میخوای عوضش کنی؟ ترحمی اگه دوست داشته باشه میره مشروب میخوره، دوست نداره که نمیره بخوره. خودش انتخاب کرده، نه به خاطر ترس تو بدبخت، نه به خاطر اینکه تو فکر کنی که الان این پسر خوبیه یا پسر بدیه. ترحمی اگر اینجا اراده بکنه میتونه هر غلطی رو بکنه که آرزوی هر ایرانیه، ولی شب تا صبح لپتاپش جلوشه و داره با عشق کار میکنه. پس مجبور نیست، انتخاب خودشه. وگرنه بدن ما مردم سیر به تنبلی داره، دوست داره لذت ببره، پس داره لذت میبره. تو نگرانش نباش، تو راه خود را باش. امروز مهم بود گوشش کنید تا فردا تکنیک ها رو شروع کنید.